ایرانی فقط یک غذا نیست، یک دنیا خاطره است. بیاین با هم قدم به قدم سفره امروز رو بچینیم. هر سفره ایرانی با سبزی خوردن شروع میشه. تازه، خوشرنگ و پر از عطر. وسط سفره سلطان غذاهای ایرانی، چلو کباب کوبیده با برنج ایرانی. یه طعم ناب و نوستالژیک. کنار کباب چی میچسبه؟ دوغ خنک و خوش عطر با نعنا خشک. نون و پنیر همیشه پای ثابت سفره‌های ماست. ساده، مقوی و دوست داشتنی. ماست و خیار با سبزی خوش و گردو، خنک و خوشمزه. سالاد فصل رنگی، تازه و پر انرژی. همراه همیشگی غذاهای ایرانی. غذامون رو با چی بخوریم پس؟ آها، قاشق و چنگال. آخ آخ، تربچه ها رو کی خورد؟ یکی تربچه بیاره سر سفره. آها، حالا درست شد. آخ آخ، اصل کاری یادمون رفت. یه مقدار کره روی برنج داغ. حالا سفرمون تکمیل شد. نوش جان.